احیای سنت پیامبر را در گفتم در 100 سال در از یک قرن سنت پیامبر گم شده بود. خبر نبود مردم چطور وضو کنن. هی مردم رو میخواست گفتیم آفتابه بیریم یک ظرف بیریم ما وضو کنم. هكذا وضوء رسول الله. گفت این طرح وضوء رسول خدا عملی طور پر نشون میداد. چون ما دو قسم وضو میدیم دیگه نه؟ یک وضو اونا مونه یک وضو ما مونه. اون سیره نبوی که از بین رفته بود و دوباره زنده کرد. مسئله حج را، مسئله نماز را، مسئله مناسک حج چقدر زیاده. از تمام قدر زیاد احکام که مدرید در مسئله حج اونایی که حاجی میشه واقعا خسته میشه کاش که نمیمدن بعضی همون گرمی مستم کاش که نمیمدن بعضی خبر میگه ایش نمورون. هكذا وضوء رسول الله. اینی است وضوء رسول الله کست. سیره نبوی را زنده کرد عزیزان من. توجه کی طرف است. سیرت نبوی را زنده کرد. موشمود درباره زنده کردن مکتب تشیع، زنده کردن مکتب اهل بیت، مکتب جعفری چقدر مساعد کردیم عزیزان من، کوشش کردیم. نمونیم کوشش. شواهد ریز درس میدم برای برادران که توفیق پیدا میشه. بهترین نعمتی که از طرف خدا از شما تحویل داده شده او تکلیفه، مکلف شدن. 15 سال که مکمل شد تکلیف میشه، انسان مکلف میشه. تکلیف یعنی چی؟ تکلیف معنیش اینه که بعد از کارها رو ما باید انجام بدیم. تکلیف یعنی تشریف، یعنی شرافت. تکلیف یعنی تکریم، یعنی کرامت انسانی. موز تکلیف تو تام فرار. یک نفر بود در آسیا که نارمان بوده و کسی پس کار رایی بونه. او خبر چی میگفت؟ شهر خدا بیاموز فوت کرد. گفت که فلانی تو دارچه دیدی تو کار مگه؟ که بور فلان کار کن، بور فلان کار کن، بور فلان دسترخوان بیدو. وی خالی وی خوب نکن. فرح. مو در راه دین کارهای اجتماعی کوشش نی فرار کنی. از نماز فرار، از روزه فرار. بزرگی یکی از گفته بودم یک زمان بعضی یکی از دین فرار مونه وجوهات زیاد است فکرشی. یک فکرش اینه میاد دین که تو اختیار کردی بس بعضی قیود بعضی از کارها باید انجام بدی و بعضی از کارها را انجام ندی. اونا که از دین فرار مونه والله ما که مادم در دین پس ما باید شراب نخونم، ما غیبت باید نکنم، ما بسیار از کارها باید انجام ندم. از این انجام ندادو فرار مونه، از تکلیف فرار مونه. در حالی که خداوند متعال تو را اهل دانسته که مکلف کرده. حیوانات مکلف نکرده در این ماست. تو را انسان دانسته، آدم دانسته تو را گفته تو مکلف شده. این کارها را باید انجام بدی. اولین نفری که جشن تکلیف گرفت سید ابن طاووس رحمت الله علیه بود. اولین نفر اولاد چی جوان چی بچه‌شی که جوان شد 15 سال شد جشن تکلیف گرفت. گفت خدا تو آدم خیال کرد که امروز تو در زمره آدم ها آمدی. تو شدی آدم، تو شدی انسان. مو از انسان شده تو تمامی مزنی من. یا چون باشد هر جایی که از تکلیف فرار کردیم مفهم از انسان بوده و فرار کردیم. از این شرافت و کرامت انسانی کو فرار کردیم. لذا دویمه
چیزی که اهمیت داشت امام صادق علیه السلام انجام داد احیای سنت پیامبر بود. 100 سال فراموش شده بود.